پاک رفت. بر حضرت چی میگه؟ چو پاک است خداوند پاک، کی ننگ است ناپاک رفتن به خاک. یکی وقتی الله مهربان شما را عمر داد و به بلاغت رسانید و شما را در حالت جوانی و کودکیتون که جانتون نگرفت، حضرت میگه بر این خاک پاک ناپاک رفتن این بیننگی و بیناموسی است. خلاص خاک پاک باشه شما این دنیا را هم پاک ترک کرده برید. خداتون آلوده هر بدبختی ها نکنید، خداتون آلوده گناه ها نکنید. عزیزان خدا میگن الله را ما شکرگزاری میکنیم که همین گناه دو چیز نداشت، یکی وزن یکی بوی. اگر گناه بوی میداشت میگه امروز در دنیا ای بوی گناهکارها را دیگر ما نفسی تازه کشیدن نمیتونستیم. یا اگر گناه وزن میداشت، مقصد یک کس غیبت کردن بگذار 100 گرم، یک زنا 200 گرم. اگر هر کدام اینها وزن علایده می داشت دیگر انسان احجاش خیسته نمیتونست. زین لحاظ برادرای عزیز و گرامی یک چیز فراموش نکنیم. حدیث قدسی داریم. الله حضرت موسی را چی گفت؟ یا موسی، الله حضرت موسی را چی گفت؟ یا موسی الفقر من الحسنات هو موت الاکبر. گفت این مرگی که امروز میشنوی که بابای احمد بیگ گذشت، این یک چیزی مقرری است. این وارد هر خانه شدنش امکان داره، هر پدر، هر مادر، هر شخصیت گذشتنش امکان داره. زیرا که الله مهربان و نحن قدرنا بینکم الموت، ما بین شما ساعت دنیایی را تقسیم کردگیم، در کدام و چند ساعت رسیده باشد دیره الله میداند. یعنی مردن شما نزد الله مهربان رفتن شما حتمی است. ولی حضرت موسی را چی گفت؟ گفت الفقر من الحسنات هو موت الاکبر. گفت میدونی که از مرگ در بدتر چیه؟ وقتی که شما دستی خالی خانه قبر بیه، این از مرگ در بدتره. اون مرگ بخیره. و یک امانتی بود ای جالبی که الله مهربان شما گرفتش، ولی وقتی خانه قبر میینو دستاتون خالیه، وقتی خانه قبر میینو نامه های اعمالتون پر سیاهی ای، انا این گفت مرگ بزرگه. ولی عزیزای خدا میگه هرگاهی که انسان ای دنیا میگذشت است، قالت الناس ما ترکه. میگه مردم یک عادت دارن، یک کس که گذشت ولی میگه مردم یک عادت دارن، یک کس که گذشت ولی بابای احمد بیگ گذشت، مردم میان میپرسن چند ساله بود، خب چند فرزند داره، ایو چی مون؟ میگه مردم همیرا میپرسن. و قالت الملائکه ما خلفو. نیکی میگه میدونه که ملائکه ها چی میگن؟ ملائکه ها میگن برای خانه قبرش یگان چی روان کرد یا نه؟ او میگه با فرزندش، با مالش، با اسبابش، با انجامش کاری نداره، لیکن با اون چیزی که برای دستگیری خانه قبرش باشه او را میپرسن آیا یگان چی داره؟ پیش دستی داره؟ از این لحاظ برادرای عزیز، ای سخنهای عزیزای خدا از این حدیث قدسی ما اینقدر برداشت کنیم که این مرگ به سراغ ما و شما آیتی را که قاری خواندن معناش همین بود که مرگ حتما به سراغ ما و شما میآید. الله میگه فإنه ملاقیکم. این مرگ شما نمیخواهید که با او ملاقات داشته باشید، نه که او میخواهد که با شما ملاقات کنه. حتما با شما ملاقات میکنه. و این کنتم فی بروج مشیده، خدا میگه حتی در جای دروی که به مقدار سری سوزن سوراخی نداشته باشد مرگ همونجا داخل میشه. مرگ شما را مییابد. وقتی ما را که یابه برادران، مرگ همونجا داخل میشه. مرگ شما را مییابد. وقتی ما را که یابه برادران، وقتی ما و شما را بیجان که کنه
وقتی ما را خانه آخرت نام که گسل کنه، بعد سخن ابوبکر صدیق انسان به یادش میاد. من دخل قبر بلا زادین فکأن رکب البحر بلا سفینه. کسی خانه قبر بدرویه و با خود چیز نجات دادن خودش نداشته باشه، در یک بحر افتیده و سواره نداره.